سلام رفقا، چطوری؟ خوش اومدید به این ویدیو. امروز قراره با هم دیگه یه سری توییت خفن که جمع کردم بر تو بردم رو ببینیم و لذت ببریم. بالا دیگه خیلی باحاله. خیلی باحاله. این چی بود؟ اینقدر باحاله. هوا رو دیدین تاریکه عشق میکنید. بعد تو شب گفتیم ویدیو بگیریم این دفعه. بعدش در اذان میزن نماز بچه ها ذکر بگید. ما میریم نماز میخونیم برمیگردیم تا درود دیگر فعلا. لایک و کامنت و سابسکرایبتون نره. هر کی لایک نکنه کامنت نذاره خیلی آدمه حالا میدونید نذارید. من اولین سالگرد آشناییمون براش گرفتم. به نظر خودش الان منظور ماشین است یا خرسه است؟ تو چی هستی؟ بیا من بات چرا کانکشن بزنم. پسر گردن نمیگیره؟ بعد رل من بعد از 3 سال هنوز از فضای شهر سبز شهر دارم. قبول کنید کار من نیست. عالیه داشت. نه خوشش نمیاد. حالا که خوشش نمیاد آدرس بفرستم. بغض خوب اومده. راست میگه. گفت اصلا خوشش میاد. با سوال داشت میگفت معلومه که خوشش نمیاد. ماشین که توش 2 میلیارد پولشه که خرس شاسی نسوره واسه من بخر. خوشش میاد. آخه احمق راست می به درد نمیخوره اینا. یا بی منو بگیر. من بهش گفتم برام آیفون 13 بگیر. اینو برام گرفت و اینجوری سورپرایز هم کرد. مارکشو بخون. هیز من الان داشت 200 میگرفتم ببینم چی میگه. قشنگ گفت آفرین. کلتو در بیار. تاق بقیه شنکو. تنها پست یه کامنتاش از خودش خنده دارتره. بقیهش کو؟ این همون شلوار 20 میلیونی هست دیگه. بچه اینو گذاشته بودم 20 تومن فکر کنم. 20 میلیون؟ برای فانه دیگه. 20 میلیون؟ من کل حساب بانکیم 200 ساله. خداشو خیالم راحته که یه بار بشوری خاطره ازش میمونه. چیز از این خاطره هم میمونه. بعدی چه محدوده ای رو پوشش میده. مده اینجا لیفتم نمیده. ببخشید از همین مدل زابدارش هم قشنگ بود. بقیه‌شو باید حدس بزنیم. آفه سورپرایز. من گرفتم استفاده کردم. عالی. مردم هم خیلی نگاه میکنن. بخیر 20 میلیون مال پوشیدی دیگه. اصلا که بقیه جا من نگاه نمیکنم. فقط به اون 20 میلیون مال. 20 تومانی و فلان داشت معلومه که فقط کش رو نگاه میکنن. برای هیچ حالشون مهم نیست. دقیقاً. خودتی و خودت برای مرد. عالیه. داشت یکم از این کوتاه‌ترشو نداری؟ بخوای بی احترامی کنی به اون چند خیلی قشنگ. ادامه شلوار تو کفشه. یعنی بعد یا مغزشون واقعا سرویس قشنگی در میاره. تلافی نیستم فقط. واگذارت میکنم امام داشتن. هاشم چه میگه هاشم اگه تو عربی نام اصلا وقتی صبح زود تو سرما باید بلند چی؟ فتو اوه راست بیم خیلی عجیب. باید سن ازا بیدیم باید مثل اینجوری باید 4 صبح باشنم و گوشتم و غذا خوردم. اینجوری غذا داشتم اینجوری درست میگردم. سرد بود. همه استوری تو ریپلای میکنم به چیز اینی که میخوای. اون دقیقه غذا قیافه من اینجوری میشه. نگاه تو رو خدا ریپلای من 3 بار مثلا نگاه میکنم ریپلای نگه رفر میشه چیزا. نام مثلا خرابا شانس دارن. دوست من با دوست پسرش رفته بود شمال. تصادف میکنن تو بیمارستان. تازه میفهمه 5 ماه بارداره. یک دوست پسر یک دوست پسرش فهمید شوهر داره باش به هم زد. شوهر فهمید زنش بارداره. قضیه دوست پسرش به گوشش نرسه. از خوشحالی ماشین جدید خرید واسش.
حاجی چرا ما اگه بودیم شانس به خدا دیدم بعضی خیلی شانس خرابان واقعا شانس دارم خیلی هم شانس خراب یادی میدونی پرتاب شدم میری دایرکت نگو سلام خوبی بگو دل گره خورده به سلفان خرماییت رو خریداری بعد یارو همینه گفته داری چی کسی آجی منم به خدا یکی میاد تو ویدیو من دایرکت میگه هم چیزی میگه جوابش همینه هیچ جوابی ندارم براش بلکه متنفرم و میاد تو جمع رفیقم یک کراش اوه این اصلا تویی داشت حرف نداد تو حقه یا چی میخوای بدترین عکس کراش رو ببینید آره چطوری برو بگه اوه قشنگ بگه مامانش هست خاطره پسر از سربازی همه پسرها تو سربازی فرماندهشون یه چکی زدن ما درست نرفتیم ولی قرار بزنیم ما زدیم و برگشتیم سلام میگی؟ الان چه برای عقد پناهندگی نیاز دارم بلش نمیخوام بگم نگو خیلی زشت و بیاداریه بچه ها بهشون برمیخوام بریم توییت بعد دخترم آرایشگره و از هر انگشتش که هنر شبیه عروس‌سریایی من یه چیز دیگه دیدم نوشیدنی مادر واقعا این خوردی؟ آره نوشیدنی بقیه خوش به حال پارترت من آره دیدم سگ رو من کراش میزنه دقیقا این منم آدن بچه ها همینطور من خیلی خوش کردم یه اوقام همیشه تنهاست نه تنها زیبام بلکه وقتی میبینی چوسترما دارن به هم ولنتاین رو تبریک میگن اما تو که ترم 8 هنوز سینگلی مامانم توی سرما سگ میره بیرون من رفیق من از جمعونیم این روزی مثل سگ با موتور پدی اینجا بگیریم بگیست صورت هم میگیم معلوم نیست تعمیرات خیلی تاریک شد خیلی تاریک شد گذشت اون زیبا حس دخترها وقتی با یه پسر کوچیک‌تر از خودشون وارد رابطه میشن مگه سودا نداره بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجای ویدیو رو با ما بودید لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره داداش آروم‌تر من میگم منو گرفت توی توییتات رفتم خیلی تو بحث زنگوله رو بگیر از من بکن تو بکن روشن زنگوله رو بکن تو آفرین اینجوری دارم میره